با خوش آمد به دوستان و همراهان گرامی که هر روز با دلهره و بیم تو امان با امید و آرزو اخبار میهن در خون نشسته را پی میگیرید. به شما که قلب‌هایتان به امید آزادی و رهایی میهن از چنگ اهریمن میتپد. در امروز که جای جاویدنامان سرزمین مادری خالی، دگرگوشگان هزاران مادر، شادباش میگوییم به آنانی که چون آرش جان خود در تیر رهایی ایران افکندند تا خانه هامان تنگ و آرزوهامان کور نباشد. و شادباش امروز همچنین نثار شاهزاده ایران باد که با پرچم کاوه در نبرد آخر در راه به بند کشیدن ضحاک زمان در دماوند خشم ایرانیان است. به امید ایستاده ایم تا انتظارمان برای سربرآوردن ققنوس ایران از خاکستر جنگ و تباهی به ثمر نشیند تا روز هجران و شب فرقت یار آخر گردد. ما از شنبه ها پلی ساخته ایم تا در این گوشه دور پیوندمان با عزیزانمان که به کشتی نشستگان دریای طوفانی ایران هستند حفظ گردد. صدایشان باشیم، پژواک فریادشان در دنیا و تصویرگر معصومانه ترین مظلومیت تاریخ معاصر. با این آرزو که امید و دلگرمی را در کنار هم در دلهامان بکاریم به امید آزادی. ممنون از توجهتون. از خون جوانان وطن لاله خدا لاله جانم لاله دمیده از ماتم سر به قدشان سر جانم سر خدا سر و خمیده در سایه گل بلبل از این قصه خزیده گل نیست چو من در غمشان جامه خدا جامه Iran's formerly supreme leader. Haydar, ar. Havssymbole är ett av vackraste och viktigaste symbolerna i feiringen av Nowruz i iransk kultur. När våren kommer och det är 9 år begynner, där familjer bor, hvor de plasserer 7 elementer som alle begynner med bokstaven S på persisk. Dette bordet er et symbol på håp, fornyelse
velsignelse og ønske dem et bedre liv i det nye året. Nowruz, det iranske nyttår, er basert på et naturlig og astronomisk fenomen. Det nye året begynner ved vår jevndøgn, når jorden i sin bane rundt solen når et punkt hvor dag og natt er nesten like lange. Derfor er Nowruz nært knyttet til begynnelse av våren og naturens oppvåkning og symboliserer fornyelse og en ny start. Hver element på Hafsin-bordet har sitt egen symbolske betydning. Sabze, spirer eller grønt gress symboliserer grønnhet, nytt liv og naturens vekst, og minner om jordens gjenfødelse om våren. Eplet er et symbol på helse, skjønnhet og velvære. Senjer, tørket frukt fra oleastertre, regnes som et symbol på kjærlighet og hengivenhet. Og det sies at duften av blomsten minner om kjærlighet. Hvitløk symboliserer helse, renhet og beskyttelse mot sykdom. Sumak med sin røde farge symboliserer soloppgangen og lysets seier over mørket. Eddik står for tålmodighet, livserfaring og aksept av tidens gang. Semenu, som lages av spiret hvete, symboliserer overflod, styrke og velsignelse. I tillegg til disse 7 hovedelementene legger man ofte også andre ting på bordet for skjønnhet og ekstra symbolikk. For eksempel et speil som symboliserer klarhet og ærlighet. Lys som minner om lys og håp. Fargede egg som symboliserer fødsel og nytt liv. En gullfisk som representerer livets bevegelse og vitalitet. Og havets diktsamling Divane Hafez som gjenspeiler poesies og litteraturens viktige plass i iranske kultur og gir inspirasjon og håp for det nye året. Til sammen er Hafsin-bordet ikke bare en vakker dekorasjon, men en samling av symboler og gode ønsker på et år fylt med helse og glede, suksess og ro. Denne gamle tradisjonen skaper en dyp forbindelse mellom naturen, kulturen og håp for fremtiden, og hvert år når Nowruz kommer, minner den oss om livets verdier og verdens fornyelse.
آخرین نورده پهلوی برمیگرده این آخرین نورده پهلوی برمیگرده این آخرین نورده پهلوی برمیگرده این آخرین نورده پهلوی برمیگرده جاوید شاه جاوید شاه جاوید شاه جاوید شاه پاینده ایران پاینده ایران پاینده ایران و اینک نوروز در آستانه در ایستاده است، نه با آن خنده های روشن سالهای دور، نه با آن خنده های روشن سالهای دور که با سکوتی که از برف کهنه سنگین تر است. چه بسیار زمستان‌ها که خواستند دروازه فصل‌ها را ببندند، چه بسیار دست‌ها که در تاریکی کلیدها را بلعیدند تا بهار راه خانه را گم کند، و چه بسیار نام‌ها که کوشیدند در گلوها دفن شوند، بی صدا، بی رد، بی تکرار. اما زمین چنین عهدی را هرگز به رسمیت نشناخته است. بنگرید در این شب دراز بی‌چراغ، در این هوای گرفته که نفس از یاد خود می‌افتد، چگونه هنوز در ژرفای خاک چیزی بی اجازه می‌روید، چیزی که نه فرمان می‌شناسد و نه فراموشی. نوروز نام دیگر همین نافرمانی است، همین سرپیچی آرام ریشه از حکم تبر، همین لجاجت سرسبز زمین در برابر مرگ. به یاد می‌آوریم روزگاری نه چندان دور که نوروز از پنجره‌ها بالا می‌آمد با بوی صابون و دست‌های خیس مادران، با آفتابی که روی فرش‌های خیس چون مهمانی عزیز می‌نشست. کودکان با جیب‌های کوچک اما رویاهای بزرگ در کوچه ها می دویدند و جهان برای لحظه‌ای به چیزی ساده و قابل زیستن شباهت داشت. اکنون اما در برخی خانه ها سکوت چنان قد کشیده که دیوارها از گفتن شرم دارند. لباسهایی بر شانه چوب لباسی ماندند که دیگر هیچ شانه‌ای گرمایشان را به یاد نخواهد آورد، و کفش‌هایی که پشت در چشم به راه ماندند بی آنکه بدانند صاحبشان از کدام سمت تاریکی گذشته است. و نام‌ها، آه این نام‌ها دیگر چنان که باید در دهان جا نمی‌گیرند. سنگین شدند، بزرگ شدند، از مرز صدا گذشتند. نام‌هایی که اکنون در آسمان این شب بی ستاره خود ستاره‌ای شدند. میگویند رفتند، اما ما میگوییم هرگز نه. آنها از شکل رفتن عبور کردند، در رگ‌های این خاک پراکنده شدند
در حافظه باد پنهان و در چشم شب مقیم، و هر کجا که اندکی نور به تاریکی اصرار کند ردی از آنها پیداست. اینان که نامشان دیگر تنها نام نیست، که وزن تاریخ را بر شانه می کشند. اینان که با مرگ چانه نزدند بلکه آن را عقب راندند. آری، اینان جاوید نامانند و تاریخ با همه دروغ‌های کهنش این یک حقیقت را پنهان نتواند کرد که هیچ زمستانی تا ابد وارث زمین نخواهد بود. بگذار بادهای سعد هر چه که میخواهند بگویند و هر چقدر که میخواهند بر شاخه ها بتازند. بگذار شب تا هر کجا که میتواند پیش برود. زمین در سکوت خود کار دیگری میکند. در تاریک ترین لایه هایش جمله‌ای مینویسد، نه با جوهر که با ریشه، با صبر، با عشق، و آن جمله بهار است. و ما در این سوی دریاهای سرد، در این غربت کشدار، با دلهایی که از نامها لبریزه است ایستاده ایم، نه برای سوگواری صرف بلکه برای یادآوری، برای آن که بگوییم فراموش نکرده ایم، برای آن که نامها در ما ادامه پیدا کنند. و روزی، آری روزی که بهار بیواسطه بر خاک ایران قدم بگذارد، که پنجره ها بی ترس رو به نور گشوده شوند، که خنده دوباره در کوچه ها قد بکشد. آن روز نام اینان نه در سکوت که در فریاد تکرار خواهد شد، و نوروز دوباره از این همه خاکستر برخواهد خواست، نه چون خواستند بلکه چون نتوانستند خاموشش کنند. و اکنون این بهار از آن تقویم ها نیست، از آن شماست، از آن تمام آنان که هنوز در دل شب به روشن شدن اصرار می کنند. در هر کجای این جهان، در هر خانه، در هر غربت، در هر زبان. اگر نوروز بهانه‌ای است برای آن که زندگی دوباره نام خود را به یاد آورد، پس نوروز پیروز باد. دوست چکش امامه 57 تمامه. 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 این آخرین نبرده پهلوی برمیگرده، این آخرین نبرده پهلوی برمیگرده، این آخرین نبرده پهلوی برمیگرده. جاوید شاه، جاوید شاه، جاوید شاه، جاوید شاه. پاینده ایران، پاینده ایران، پاینده ایران. بیداری میونه آتیش میونه آوار، هنوز عزیزم ادامه داری. سپر بابا نگو تمومه، نگو سیاهی باز رو به رومه. ببین تو رک‌ها چه خوی مونه، ببین که اسمت رو هر زبونه. تو باز نیستی گلوی دردی، تو داده گرم
خزون سردی، نه تو خروشی خشم تازه، تو برکه نیستی موج زنده، نگو که رفتی نگو که سردی، تو قصه اینو از این نبردی. تو نقطه نیستی ته جمله، تو خط آغاز قبل کتابی، تو جان مایی نه جسم خاکی، سپر بابا آخه کجایی؟ قسم به نامت که رمز نوره، قسم به راهت که پیش رومه، نمیشه بابا تنها بمونه، تموم ایران سپرمونه، تو ختم ترسی شروع راهی، تو واسه این شهر یه تکیه گاهی، تو مرگ خوابی، تو نبض مایی، سرزمینی که همسه داری، سپر بابا آروم بخوابی که شب شکست و تو آفتابی. توی خیابونی داری آزادی رو فریاد میزنی، از هیچی نمیترسی، حقتو داری داد میزنی، ما بیرون ایرانیم ازت خبر نداریم، همگی نگرانیم، به امید پیروزی همه با هم یه روزی کنار هم ایرانیم. خجسته ها پیروز باد. نوروز 2585 سال بدون خامنه‌ای داریم آغاز میکنیم. بک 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 ملا مو بک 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 ملا موک. Shut down Iranian embassy! Shut down Iranian embassy. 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 Javid! Shah! Javid! Shah! Javid! Shah! Javid! Shah! آینده! ایران! آینده! ایران! تا ابد آینده! ایران! خرابو کردیم شب و روزه، من نخوام مشکست دل مثل مسوزه، من بی هواده تنگت بومه، من بی گناه خربانی جنگت بومه، دل دیگه تنگونه، بی هوا دیوانه بونه جنگونه، دل دیگه شرکنه
درد سر مگه سر خبر کنه درد سر مگه سر خبر کنه
بدان پاینده مانی تو جاودان دشمنت تو سنگ خاره من آهنم جان من فدای خاک پاک میهنم مهر تو چون شد پیشم دور از تو نیست اندیشم در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده باد خاک ایران ما ارزشی دارد این جان ما پاینده باد خاک ایران ما ایران ای خرم بهشت من روشن از تو سرنوشت من در آتش بارد به پیکرم جز مهرت در دل نپرورم آب و خاک و مهر تو سرشته شد گلم مهر اگر برون رود تو میشود دلم مهر تو چون شد پیشم دور از تو نیست اندیشم در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده باد خاک ایران ما دوستان زحمت کشیدن به مناسبت نوروز شیرینی رو با قهوه و چایی گذاشتم گفتیم چند دقیقه آخر رو بیاین در خدمتتون باشیم نوروز رو اینجا با هم دیگه خیرش کنیم بفرمایید ایران